الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خداوند عز وجل نماز در فضیلت جمعه را که با جماعت ادا کردیم از ما قبول بفرمایید و خدا دست پر از این مکان مقدس مکانه همون برگردیم و انشاءالله از این جلسه حد اکثر استفاده رو ببریم و قول بدیم که تصمیم بگیریم اگر خوبیم خوبتر باشیم، اگر خوبترین باشیم، اگر بد کردیم دیگه بد نکنیم و سعی بکنیم که امروزمون از دیروزمون بهتر باشه و فردامون انشاءالله تعالی از امروزمون. تا انسان مسلمان اگر دیروزش مثل هم بگذره حقیقتا اون در اسلامش خللی هست. انسان مسلمان کسی نیست که راضی بشه که دیروزش مثل هم بگذره، ولی فرداش حتما باید بهتر از امروزش باشه. اگر امروز 100 بار لا اله الا الله بگه، فردا باید 101 بار بگه. اگر امروز یک کار خیر انجام داده، فردا باید 2 کار خیر انجام بده و نفسش آماده بکنه برای که هرچی بیشتر کار خیر انجام دادن. عزیزان من، مردم جزیره کلن خوبن. ما چیزی در جزیره مشاهده میکنیم و میبینیم و از صبح داریم دور میزنیم که این خاک جزیره تو دستمون میگیریم، لمسش میکنیم. بوی نجاست از خاک جزیره نمیاد، بلکه بوی معطر اولیاء میاد از این خاک. بوی معطر شهدایی میاد که حقیقتا جهاد کردن، جهاد با نفس، جهاد با مال، هرچی دادن در راه الله برای اینکه مردم دیندار بشن. پس عزیزان من، حقیقتا کسی که توی هواپیما سواره حس نمیکنه که توی هواپیماست، اما کسی که پایینه تمنا میکنه ای کاش من برم توی هواپیما. اونها چه لذتی میبرن توی هواپیما نشستن، ابر رو میشکافن، تو ابرها و تو آسمانها دارن پرواز میکنن. عزیزان من، قدر نعمت رو کسی میدونه که این نعمت ازش گرفتن. حقیقتا اونی که در نعمت داره زندگی میکنه شاید اعتنایی به نعمت نکنه، شاید حس نکنه که نعمتی وجود داره. بزرگان دین، علمای گذشتگان و اسلاف، اونهایی که مشرف میشدن به مکه معظمه و مدینه منوره، 1 ماه و 2 ماه که میموندن از مدینه خارج میشدن، چون که حس میکردن که هرچی بیشتر میموندن تو مدینه، کوچه های مدینه، خاک مدینه، حرم رسول الله داره که عادی میشه براشون، مثل خونه هاش خودشون میشه. مدتی از مدینه میرفتن بیرون که دوباره شوق مدینه رو چه در دلشون زنده بشه، دوباره برمیگشتن با گریه. ما امروزه در خاکی داریم زندگی میکنیم، خاک جزیره که حقیقتا اسلام 1300-400 سال پیش وارد این جزیره شده. در صدر اسلام عزیزان، در بوزاخی اسلام، در اوائل اسلام از بحرین و از ازمنات خامده، اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم پای مبارکشون رو در این جزیره گذاشتن. با پنجه تعجبه که من میبینم اگر یک جزیرتی از راه در بره، خیلی ما دیگه چشمون در میاد، تعجب، خیره، حیرانیم چی شده، چه بلایی بر سر این جزیرتی آوردن. اگر اینها جن گرفتن، این منطقه کلن جن میگیره. از همه طرف می آمدن برای جزیره کسب علم بکنن، برای علوم شرعی و دیانت ایمانشون کامل بشه، در باغهای بهشت قدم بزنن. از این ریاض الجنتی که در جزیره هست استفاده بکنن. ولی امروز چه شده عزیزان؟ شیطان میره که اینجا لانه بگذاره،
اینجا برای خودش خط رو درست بکنه. همونطوری که کم کم داره میخواد وارد مدینه منوره بشه. لباس هایی که در اروپا، در بازار اروپا به فروش نمیرسه، در خیابان قبای مدینه منوره به فروش میرسونن. نوارهای زشت مبتذلی که در انگلیس ممنوعه، کم کم دارن وارد مدینه منوره میکنن، کم کم دارن وارد خانه های مسلمان ها میکنن، کم کم دارن در دل جوانای مسلمان جا میدن و حب الله و حب رسول الله و حب ایمان و حب قرآن و اسلام را از دلهای اونها خالی میکنن و میکشن بیرون. عزیزان من، ما باید بر حال خودمون گریه بکنیم. این وضعی که ما داریم نمیتونه ما را به بهشت خداوندی برسونه. این نمازهایی که ما داریم میخونیم، این روزه هایی که ما داریم میگیریم، این اسلامی که معلوم نیست اسلام چیه، تظاهر، ریاست، نفاقه. من نیامدم که با شرم و حیا با شما صحبت بکنم، رو درواسی داشته باشم. آمدم هر چیزی تو دلم خالی بکنم. عزیزان من، اگر اینجا مش بیاد تو صورت من یا تو جزیره، هر کجای جزیره و هر جایی که میرم اشکال نداره. پای مبارک رسول الله صلی الله علیه و خونی شد، ولی نهایتا ما زنده شدیم. خنجر از پشت در محراب، در پشت کمر امیرالمومنین عمر بن الخطاب در محراب قرار گرفت. از برکت اون خون ما مسلمان شدیم. خنجر در شمشیر بر فرق سر ذوالنورین عثمان هنگامی که تلاوت قرآن میکرد وارد شد از اون مشرکین، از اون ملحدین و از اون کسانی که تظاهر به اسلام کرده بودند، از مصر و شام و ایران آمده بودند. ذوالنورین عثمان، کسی که ملائکه های خداوندی واسه شرم و حیا میکردند، زدن بر فرق سر ذوالنورین، خون فواره زد در میان مصحف و قرآن قرار گرفت. از برکت این خونها ما مسلمان شدیم. امروز مسجد به این زیبایی داریم، امروز کلاس قرآن داریم، امروز نماز 5 وقت داریم، امروز مکتب خانه داریم، امروز ماه مبارک رمضان داریم، امروز زکات داریم، امروز حجاب زنهای ما درسته. عزیزان من، اگر ما ذره ایمان داریم از برکت خون اونهاست. حضرت امیرالمومنین علی کرار، حیدر کرار، علی ابن ابی طالب برای نماز صبح از خانه حرکت کردن در کوفه. قبل از اینکه به مسجد برسه برای سجده کردن برای الله، خنجری از دست منافق و نامردی به اسم عبدالرحمن ابن ملجم خارجی وارد پیشانی و جبین آن حضرت شد. هنگامی که خنجر وارد پیشانی شد، خنجر رو کشید. قبل از اینکه خنجر بکشه خون فواره زد، کل صورتش و ریشش و لباسش رو در بر گرفت. خنجر رو کشید، گفت فزت و رب الکعبه، پیروز شدم به پروردگار کعبه قسم، به رب و صاحب و مالک کعبه قسم. عزیزان من، اونها زحمت کشیدن، اونها وقت زن و بچه‌شون دادن، اونها با زن و بچه‌شون و با خانواده‌شون خدا حافظی کردن برای ما. آب، دریا، کوه، سرما، گرما، گرسنگی، تشنگی، هیچ چیزی سر راهشون مقاومت نکرده. دین و اینجا لقمه آماده به ما دادن، چرا حاضر نیستیم بجویمش؟ اخلاق مردم جزیره این قطعی نیست، باید بهتر از این باشد. باید آخر مردم جزیره به اول مردم جزیره وصل بشه. چیزی که اولو خوشبختن، همون چیز میتونه آخرین امت خوشبخت بکنه. چی شده؟ چه بلایی بر سر مسلمین آمده، بر سر این مردم آمده؟ چطوری کفر در خانمون و معصیت و نفاق و تمرد و گناه در خانه خودمون قبول میکنی؟ بعد ادعای امت محمد داریم صلی الله علیه و سلم. محمد مصطفی از ما بری. روز قیامت تو سوره من تو، تو چهره من تو، تو صورت من تو نگاه نمی کنه.
زنها بی حجاب شدن. اسمش فاطمه است، اسمش زینبه، اسمش خدیجه است، اما چادر نیست، اما لباس خوشی هست، اما به اطلاعات کنن میاد بیرون، اما سر عروسی میرخته، اما سبب فتنه مردان مومن و جوانان مومن شده. مرد مسلمان وقتی میبینی شیشه مشروبی رو در آغوش گرفته، منگ و حشیش داره میکشه، سیگار رو داره وارد میکنه و میفروشه، مثل این که خلق شده که سیگار رو وارد بکنه و بفروشه، مثل این که وارد شده نوارهای زشت مبتذل و ویدیو رو وارد بکنه و در اختیار امت محمد صلی الله علیه و سلم قرار بده. خودش هم مسلمانه، روز جمعه هم تو مسجده. وقتی عروسی میشه دیگه خدایی علیه بالله نیست. یک زن مسلمان سر عروسی میگن بابا از خدا بترس، چادرتو درست کنت بزن، زیرش بیار، برو وضو بگیر که اذان گفت برای نماز ظهر. اون زن مسلمان میگه سر عروسی که جای نماز نیست. عزیزان من، باید برگردیم به دین خدا، باید برگردیم به آبرو و حیثیتمون، باید برگردیم به عزتمون. تنها چیزی که میتونه ما را نجات بده و خوشبخت دنیا و آخرت بکنه دین مبارک اسلامه. دین اسلامه. امروزه بر شما اتمام حجت شده، هیچ کسی عذر و بهانه‌ای نداره. صوت اسلام به گوشش رسیده، حتی در جنگل ها و در کوهها هم رسیده. تلویزیون پیدا شده، مجله پیدا شده، روزنامه پیدا شده، رادیو پیدا شده، تلفن پیدا شده، همه کس داره زنگ میزنه. تو تلویزیون میبینیم مسلمان ها اونجا اینطور شدن، اسلام این داره میگه، علما رو در صفحه تلویزیون میبینیم که سخنرانی میکنن، علما رو میبینیم که شهید میشن، تکه تکه میشن به خاطر من و تو. شیخ محمد ضیایی 25 سال به خاطر من تو در این منطقه تلاش کرد. وقت زن و بچه شداد، وقت خواب شداد، وقت استراحت شداد، وقت بیکاری شداد، راحتی شداد، پول شداد، عرق شداد، نهایتا خون شداد. اون برای چی داد؟ برای این دلهای خشکیده رو آبیاری بکنه. خوش شده، آب ایمان درش خوش شده، چشم خوش شده، نور نداره، نور تولید نمی کنه. مسلمان ها به کجا رسیدن؟ کسانی که کالاهای ابلیس ترویج میدن خود مسلمان ها هستن. کرم کنار از خود کناره. تا ما نخواهیم یک غریب نمیتونه تو جزیره علم بشه. تا ما در خانمون رو باز نکنیم یک یهود نمیتونه وارد خانه ما بشه. تا ما در خانمون رو باز نکنیم یک بینماز نمیتونه وارد خانه ما بشه. یهود که نیامده اینجا، نه، یهود تو نوار ویدیوست، تو تلویزیونته، با خودت داری دکمه، با دست خودت دکمه رو روشن میکنی، آقای فلان صحبت بکن، فلان زن یهود برخت برای من. وای، از ماست که بر ماست. اونهایی که نخواستن، فقط دین الله خواستن، عمری زندگی کردن، شیطان ازشون فرار کرده. اونهایی که شیطان خواستن تو بغلشون خوابه، تو همه چیز دخالت کرده، تو همه چیز رخنه کرده. عزیزان من، بر بگردیم به سوی الله، شب و روز گریه بکنیم، قبر در نظر بگیریم، نهایت ما و معال ما و مسیر ما به همون یک قبره و به همون الحد اللحد تنگه که با فشار ما را فرو میفرستند. عزیزان من،